پیغمبر میگه فردای قیامت که میشه من و برادرم جبرائیل و برادرم علی ستایی ایستادیم کنار صراط سر مرز. هر کس خواست از صراط عبور کنه، اگه در دستش برات ولایت علی بود، گذرنامه عبور بود، رد میشه و الا میفته تو آتش. ای قربون تو علی بشم. علی ابن ابی طالب میدونید کیه؟ اون چنون شخصیتی است، اون چنون عظمتی است و اون چنون مقام و منزلتی دارد. علی ابن ابی طالب پیغمبر میگه یک نقطهش خلاف نیست، همونی هست که میگه. پیغمبر میگه جبرائیل به من نازل شد، گفت یا رسول الله، پروردگارت میگه به عزت و جلالم قسم، لو اجتمع الناس علی حب علی ابن ابی طالب لما خلقت النار. به عزت و جلالم قسم، اگه این مردم دست به دست هم میدادن و همه علی دوست میشدن، اصلا من جهنم و خلق نمیکردم. راوی اومد محضر مقدس امام علیه السلام، امام صادق گفت فلان شیعه چه گناهی کرده، قیامت شفاعتش میکنی؟ حضرت فرمود آره. گفت آقا میگم فلان گناهی کرده. امام صادق فرمود به خدا قسم، شیعه ها بال درارید. صدا زد به خدا قسم، اگر برای به خاک مالیدن دماغ دشمنامونم باشه، ما فردای قیامت شیعه هامونو بهش میبریم. فرمود دوستی علی یک ثوابیست که هیچ گناهی نمیتونه این ثواب از بین ببرد و بغض به علی گناهیست که هیچ ثوابی نمیتونه اینو جبران کند. لک الحمد و لک الشکر یا ذا النعم، ممنونتم خدا با این نعمتی که به من دادی و این دلم و علاقمند به علی کردی. اگه من بیچاره این دلم علی رو نمیخواست چه میکردم خدا؟ معلوم میشه دوستم داشتی که علاقشو بهم دادی، مگه به هر دلی خدا علاقه علی و بچه هاشو میده مردم؟